همه چیز از تپش قلبی شروع میشه که قرار نبود سرنوشت کسی رو تغییر بده. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به اولین قسمت سریال تپش قلب خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنین که ما رو گم نکنین. شخصیت اصلی سریال تپش قلب دختری به اسم آسلی هستش که بیماری قلبی مادرزادی داره و یه دستگاه به بدنش وصله که کار قلب رو براش انجام میده. که اگر باتریای اون دستگاه تموم بشه جونش به خطر میفته. یه خواهر و برادر داره و یه مادری که مادر نصف و نیمه هستش و بزرگشون کرده ولی همیشه بهشون سرکوفت میزنه و الانم به دنبال اینه که زندگی شخصی برای خودش بسازه و با دوست پسرش ازدواج کنه. دوست پسرش هم آدمیه که همش میپیچونتش و بهش وعده های الکی میده و نمیخواد با هولیا ازدواج کنه. آسلی یه دوست پسر داره به اسم امره که از بچگی با هم دوست بودن. از اونور توی یه خانواده متمول یه دختری به اسم ملیکه زندگی میکنه که مورد توجه همه خانواده بلخص مادرش هستش. خانواده پدری سختگیری داره و عمه سختگیر که بعد از تصادفی که با ماشین کرده بهش اجازه نمیدن که با ماشین خودش بره. نوه عمش قبول میکنه که برسونتش به دانشگاه و ریحان مادر ملیکه اون رو به پسر عمش میسپره. آراس متوجه میشه که ملیکه با کسی قرار میذاره و نمیخواد بره دانشگاه. وسط راه ملیکه از آراس میخواد که براش از سوپرمارکت پمپ بنزین آب بخره. آسلی هم که با خواهرش و امره هستن میرن پمپ بنزین که آسلی بره دستشویی. متصدی اونجا میگه تا خرید نداشته باشین اجازه ندارین از دستشویی استفاده کنین. این تصمیم شرکته. آراس اونجا خودشو به جای دوست پسر آسلی جا میزنه و رمز دستشویی رو از زن میگیرن. بعدم که آسلی یه شیشه آب میخره آراس صداش میزنه که کنارش وایسته و یه جوری برخورد میکنه که انگار دوست پسرشه. بعدم به آسلی پیشنهاد میده که شب با هم دیگه شام بخوریم. ولی آسلی که دوست پسر داشته این حرفش رو نادیده میگیره و وقتی آراس داره از سوپرمارکت میاد بیرون میبینه که ملیکه سوار ماشین میشه و با شتاب میره. وقتی امره داره با تلفن صحبت میکنه آسلی در داشبورد رو باز میکنه و با یه حلقه نامزدی مواجه میشه و متوجه میشه که امره میخواسته بهش پیشنهاد ازدواج بده. وقتی آسلی میرسه سر کارش که توی یه رستورانی کار میکرده اجازه میگیره که به دکترش زنگ بزنه و دکترش هم بهش میگه اون باتریا خرابن. بیا بیمارستان که باتریا رو چک کنیم. همکارش صداش میزنه و میگه مادر امره اومده. در واقع مادر امره اومده که حرفایی رو که تو دلشه بهش بزنه. با خوشرویی و اینکه من نیت خوبی دارم و تو رو دوست دارم و میخوام پسرم خوشبخت بشه بهش میگه که تو عروس مناسبی برای ما نیستی چون که نمیتونی زندگی عادی داشته باشی و نمیتونی بچه دار بشی و به من نوه بدی. پیشنهاد ازدواج امره رو قبول نکن و از زندگیش برو بیرون تا اونم خوشبخت بشه. آسلی با ناراحتی از مغازه میره بیرون و میره کنار ساحل و شروع میکنه به فریاد زدن و ناراحتی کردن. وقتی میخواد بیاد تاکسی بگیره حالش بد میشه و میفته کف خیابون. ملیکه هم با یه ماشین تصادف میکنه. هر دو تا دختر رو میرسونن به بیمارستان. ملیکه فوت میکنه و براش مراسم تشییع جنازه میگیرن. آسلی چشماش رو باز میکنه و دکتر بهش میگه آروم باش. یه قلب جدید الان داری. خانواده آسلی هم خوشحالن که بعد از سالها دخترشون میتونه یه قلب داشته باشه. مراسم خاکسپاری ملیکه تموم شده ولی ریحان مادر ملیکه نمیتونه از روی قبر بلند بشه و دائم به آراس میگه چرا مواظبش نبودی و تنهاش گذاشتی. آسلی رو میارن توی بخش و خانواده‌اش دورش جمع میشن. مادر آسلی یادش میفته زمانی که بچه به دنیا آمده بوده نمیتونسته نفس بکشه نه شیر بخوره و پرستار بهش گفته بوده که این بچه مشکل نارسایی قلبی داره. امره به دیدن آسلی نمیاد ولی آسلی میگه من خودم اینطوری خواستم. وقتی غذای بیمارستان رو براش میارن یه پرتقال هم کنارش هست. برادر آسلی پرتقال رو برمیداره و میگه این هیچ وقت پرتقال نمیخوره و دوست نداره. بعدش هم شروع میکنه به داستان سرایی از کسایی که پیوند قلب شدن و یه جورایی خصلت آدم قبلی رو به خودشون جذب کردن. همینطور که داره پرتقال پوست میکنه آسلی بهش میگه اون پرتقال رو بده به من میخوام بخورم. اونا تعجب میکنن از اینکه اون هیچ وقت پرتقال دوست نداشته. ریحان نشسته داره فیلم کیک پختن دخترش ملیکه برای تولد خودش رو میبینه. وقتی آسلی از بیمارستان مرخص میشه
ریحانم جلوی بیمارستان و ماشین امره که اصلی و مادرش رو میرسونه به خونه رو تعقیب میکنه. هولیا میره خرید کنه و اصلی متوجه میشه که دوست پسرش مثل غریبه ها باهاش رفتار میکنه. بعدم مادر امره زنگ میزنه و باهاش دعوا میکنه که چرا رفتی پیش اون دختره و امره مجبور میشه که تنهاش بذاره و بره. سزین خواهر اصلی برای اشتیاق جدید خواهرش پرتقال خریده. زنگ در زده میشه و ریحان برای دیدن دختری که قلب دخترش رو داره حمل میکنه اومده. از اصلی اجازه میگیره که بغلش کنه و بعدم با گریه و ناراحتی میذاره از خونه میره بیرون. وقتی هولیا و خواهر برادر اصلی میان تو خونه براشون تعریف میکنه که چه اتفاقی افتاده بوده. زین مادرش رو سرزنش میکنه که چرا روز اولی که این دختره از بیمارستان اومده تنهاش گذاشتی؟ اصلا کجا بودی؟ اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک رو بزنید. هولیا ناراحت میشه و شروع میکنه به منت گذاشتن که من شماها رو با دستتنگی بزرگ کردم و حالا الان لابد اون زن مادر خوبیه. تو رفاه مادری کردن آسونه. از خونه میذاره میره بیرون به سمت دفتر کار دوست پسرش و شروع میکنه به غر زدن. دوست پسرش وقتی سرچ میکنه متوجه میشه که اون خانواده پولداری هستن. برادر اصلی هم اسم اون خانواده رو سرچ میکنه و عکس خانوادگیشون رو به خواهرش نشون میده و متوجه میشن که ملیکه در اثر تصادف فوت کرده. دوست پسر هولیا تو سرش این فکر رو میندازه که الان مادر اون دختره یه چیزی تو زندگیش داره که مال دختر توه. اونم قلبیه که تو سینه اصلی میتپه. اصلی باید خوب تغذیه بشه، خوب زندگی کنه. اونا میتونن کمک کنن. شاید از اونا بتونه چیزی عایدمون بشه. هولیا وقتی شب میاد خونه تخت بچه‌هاشو مرتب میکنه و یادش میفته بعد از اینکه فهمیده بوده اصلی ناقصه تو این فکر بوده که یه خانواده پولدار پیدا کنه و بچه رو بهشون بده. صبح به هوای پیاده روی اصلی رو با خودش میبره بیرون و نمیذاره هیچ آرایشی بکنه که رنگ روش پریده باشه. اصلی هم توی مسیر موزیک گوش میده و وقتی به در خونه ریحان میرسن بدون اینکه از قبل اطلاع داشته باشه جای زنگو پیدا میکنه. وقتی هم متوجه میشه که به خونه ریحان رفتن یکم با مادرش بحث میکنه و وارد خونه میشن. خدمتکار به ریحان خبر میده که اینا اومدن و ریحان از دیدن اصلی خیلی خوشحال میشه و بغلش میکنه. هولیا شروع میکنه به تعریف کردن از اینکه ما مجبور بودیم از اصلی به خوبی مراقبت کنیم. ریحان با آب توت سیاهی که مال مزرعه خودشونه ازشون پذیرایی میکنه و هولیا عمدن یه کاری میکنه که آب توت بریزه روی لباس سفید اصلی. ریحان اصلی رو با خودش میبره بالا که لباسش رو عوض کنه و لباسای ملیکه رو میاره و یکی رو انتخاب میکنه. موقعی که اصلی داره لباسا میپوشه ریحان داره نگاه میکنه که جای بقیه قلب و جای قلبی که مال دخترش بوده رو ببینه. موهای اصلی رو باز میکنه که یکم شبیه دخترش بشه و شروع میکنه به نوازش کردنش. اصلی اجازه میخواد که لباسش رو بشوره تا رنگ توت روش نمونه. وقتی ریحان میاد پیش هولیا شروع میکنه از زندگی سختی که داشته و 3 بچه رو به تنهایی بزرگ کرده و حالا هم خرج و مخارج نگهداری از اصلی و اینا خیلی زیاده صحبت میکنه. ریحان میگه من بهتون کمک میکنم و بلند میشه میره براش یه پاکت پول میاره. اصلی وقتی لباسش رو میشوره کنجکاو میشه و در اتاق ملیکه رو باز میکنه و میره داخل و عکس‌ها و عروسک‌ها و وسایلش رو میبینه و یه دفعه دستش میخوره روی کنترل و فیلم بچگیای ملیکی که داشته میرقصیده پلی میشه. در واقع این همون آهنگی بوده که اصلی توی مسیر داشته گوش میداده و کلی باهاش خاطره داشته و خواهرش هم با این آهنگ براش رقصیده بوده. حالش خیلی بد میشه و آراس هم که رسیده به خونه از اون پایین میبینه که در اتاق دختر داییش بازه. میره بالا و اونجا با همدیگه برخورد میکنن. خانواده عمه سر میرسن و هولیا میاد خودشو بهشون معرفی میکنه و اونجا عمه ملیکه متوجه میشه که قلب برادرزاده‌اش برای پیوند قلب استفاده شده. دکتر میارن بالا سر اصلی که حالش بد شده بوده و ریحان اصرار میکنه که اصلی اونجا بمونه. ولی اصلی اصلا اونجا راحت نیست و میخواد برگرده به خونه. آراس هم زیاد باهاش برخورد خوبی نداشته. عمه خیلی ناراحت از اینکه پیوند قلب انجام شده و اونجا متوجه میشه که تازه ریحان به هولیا پول داده. وقتی اصلی و هولیا با ماشین آلکانها دارن برمیگردن، اصلی از این ناراحتی میکنه که چرا مادرش همچین کاری کرده و هولیا توی دلش قنداب میشه که تونسته دخترش رو به خونه آدمای پولدار ببره، شاید اونا یه خانواده خوبی براش بشن. وقتی پسرعمه ملیکه به خونه میاد،
برای مادرش و بقیه توضیح میده که ملیکه خودش خواسته که همچین چیزی بشه و دکتر عنوان کرده و ریحانم قبول کرده و منم اجازه دادم. وقت نداشتیم که به همتون بگیم. عمه ناراحت و داد میزنه که برادرم بچه رو به من سپرده بود. حالا برادرزاده من بدون قلب دفن شده. من نتونستم از امانتش هم مراقبت کنم. آراز هم از پدرش بازجویی میکنه که چرا همچین کاری کردی و متین به پسرش میپره که تقصیر توئه که ملیکه رو ول کردی. ریحان داخل میشه و میگه چه خوب که این تصمیمو گرفتیم. بخشی از دختر من تو وجود اون دختر زنده است. ما ملیکه رو از دست ندادیم. اون هنوز اینجاست. صبح روز بعد آسلی متوجه میشه که ریحان زنگ زده و میخواد بیاد خونه‌شون. آماده میشه که بره سر کار. آراز اومده جلوی خونه‌شون و آسلی رو بازجویی میکنه و تحت فشارش میذاره و بهش میگه شماها میخواین از زندایی من سوء استفاده کنین و ازش پول گرفتین. اونجا آسلی متوجه میشه که مادرش از ریحان پول گرفته بوده. برمیگرده تو خونه و شروع میکنه به دعوا کردن با مادرش و هولیا مثل همیشه منت میذاره به سر بچه‌هاش که من شماها رو به تنهایی بزرگ کردم و آسلی از دست مادرش عصبانی میشه و وسایلش رو جمع میکنه و میگه تو این دنیا همه مثل تو نیستن. آدمای خوبی هم هستن. من وقتی که خودم رو جمع جور کردم میام خواهر و برادرم هم میبرم. تو هم مجبور نیستی برای کسی مادری کنی چون تو نابود شدی. خواهر و برادر آسلی تا کوچه به دنبالش میان و وقتی که آسلی میبینه امره جواب تلفنشو نمیده و خواهرش میگه اون گوشیشو خاموش کرده، به خونه امره که توی محلشون بوده میره. اونجا با صحنه نامزدی امره با یه دختری که مورد علاقه مادرشه روبرو میشه. براشون دست میزنه و آرزوی خوشبختی میکنه و امره به دنبالش تا کوچه میدوه. بهش میگه تو توی بیمارستان بودی و نتونستم بهت بگم. ترسیدم که بهت آسیب برسونم. آسلی دست امره رو میذاره روی قلبش و میگه من قبلا فکر میکردم برای خوشبخت شدن فقط یک قلب سالم نیاز دارم. ولی حالا خیلی ناراحتم و فهمیدم که این قلب و کسی دوست نداره. وقتی از امره جدا میشه و برمیگرده پشت سرش رو نگاه میکنه، ریحان رو میبینه که به دنبالش اومده. کیف و کولش رو میندازه زمین و میدوه ریحان رو بغل میکنه و شروع میکنه به زار زدن و میگه قلبم درد میکنه. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. دوست دارم نظرتون رو راجع به این سریال جدید بدونم، پس حتما کامنت کنین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.